دوستان شیب خیلی زیاد و تنده، خسته شدیم، ببخشید. درود دوستان، دازور علی هستم. پارت 10 آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ از مبتدی تا استادی. سپاس فراوان از همراهان عزیز گلم، از سابسکرایباتون، از لطفاتون، از لایکاتون. امیدواریم بتونیم در خدمتون باشیم به بهترین نحو احسن در مورد توضیحات برنامه امروز که سوالات بسیار کلیدی بودن که دوستان تو سوالات پرسیدن و همچنین نقد و سوالاتون برای ما خیلی مهم هستش. ممنون، متشکرم. مجدد درود دوستان، پیرو سوالای مهمتون دوستان. فرموده بودین، خیلی سوال کردین، خیلی خوشحال شدیم که این همه ریزبین و نکته سنجین دوستان. فرموده بودین طریقه دستگاه، حالا خوراک طلا، نقره، چیزای مهم، چیزای فلزات نجیب بهشون داده باشیم و بخوایم طلا و نقره بجوریم، چه فرکانسایی رو مواد معدنی داره، رو فلزات قدیم، رو فلزات جدید و رو کل کانی و مواد معدنی که تو سطح محیط و سطح این کره خاکی پراکنده است. دوستان ما از نقطه الف تا نقطه ب 7 نمونه مواد گذاشتیم، چه فلز، چه غیر فلز، چه کانیک، چه موادی که اصلا تو طبیعت هم نایابن، هم بالاخره باشون برخورد میکنیم. دوستان اگه دقت کرده باشین، این یک میلگرد جدید هستش، آهن جدیده. این یکی زنجیر باستانی هستش. این یکی خدمتتون هستم بازم فلز باستانی که از حفاریا بیرون اومده. حالا چی هست این چیز؟ جایهایی بوده که کوره های ذوب آهن داشتن و رو فلزات کار میکردن. یه تکه فلز باستانی بسیار، نمیدونم بگم 2000 3000 تمدنشه. میایم اینجا دوستان، این سولفات استرانسیوم هسته. شما میتونید سرچ کنید. سولفات استرانسیوم هم کانی گرون قیمتی هستش. این معدن هم دوستان من خودم جایی داشتم کار میکردم، کشفش کردم و بهتون بگم که امیدوار باشین. بعضی موقع سراغ یه پاداش میرین، 2 پاداش گیرتون میاد. این الان سولفات استرانسیوم هستش که کانی بسیار مهمیه و کنش واکنش دستگاه رو نوع کانی و مواد خیلی. این چوگالیش بالاست. بهتون بگم دوباره دوستان تشریف بیارین اینجا. این باروت هستش، باروت طبیعی، مجموعه از گوگرد، کربن، حالا هر چیزی ترکیب باروته که هر چیزی موجودی از هر چیزی تصور کنید، از کربن، از گوگرد، از هر مواد چیز معدنی توش هست. و آخریش هم که مجموعه فلزات نقطه ب آخر، مجموعه فلزات از باتریس حساب کنید، سکه حساب کنید و هر فلزاتی که میکسی از فلزاتی که اصلا وجود داره از هر طیفی. دوستان موفقیت سخت اما دستیافتنی هستش عزیزان من. دوستان عزیز، ما الان بس اینه که با خوراک طلا و با خوراک نقره این 7 مورد رو بررسی کنیم که ببینیم و بهتون ثابت بشه با دلیل که فلزات جدید و مواد کانی و مواد حالا از هر یونی، از هر ماده ساخته شده باشن، از هر ترکیب شیمیایی که باشن، هیچ کنشی دستگاه آنتنی دازینگ طلا و نقره رو اینا نداره عزیزان من. دوستان ما الان اولین تستمون از نقطه الف به نقطه ب با فلز نقره 99 عیار هستش. عیار نمیدونم، حالا خلوص 99، حالا طلا که نیست بگیم 24 عیار. دوباره دوست سوتی بدین دوستان بگم. دوستان این فلز اولمون فلز میلگرد هستش. ما یه آنتن نشسته رو زانو میزنیم. دوستان دقت کنن، هیچ گونه کنشی رو آهن رو چیز نداره. یه آنتن دوباره ایستاده میزنیم دوستان، بازم هیچی. دوستان جا به جا میشیم، میایم رو فلز قدیمی، فلزی که از دل چیز در اومده، از دل تاریخ در اومده، حالا به نوعی، ولی فلز معمولی هستش همراه چیزای دیگه. دوستان ببینین این هم ما یه نقطه سنس میکنیم دستگاهمون رو زمین.
یه آنتن میزنی، حالا یکی نشسته یکی سر پای ما، یکی میزنیم جهت اطلاع کامل دوستان میتونن دوتا بزنن. این هم داشته باشین. هیچ کنش اینجا هم دوستان ما مشاهده نمی کنیم. دوستان میایم فلز بعدی، اینم یه فلز باستانی هستش، تو اعماق اومده بیرون. دوباره دوستان شاهد باشن هیچ گونه کششی هم اینجا نداریم، راحت رد میشه، هیچ گونه پالسی فلز ارزشمندی از اینا بلند نمیشه. حالا ما فعلا داریم نقره را اوکی میکنیم، آنالیز میکنیم. این تکه واقعا یه فلز باستانی هستش. دوباره دوستان داشته باشید سنس بالا، هیچی دوستان. دوستان عزیز میایم الان رو سولفات استرانسیوم. این سولفات استرانسیوم هستش دوستان، توجه داشته باشن. سولفات استرانسیوم چگالی بالا، فشردگی بالا و یک کانی سخت گرون قیمتی هستش. دوستان داشته باشن ما الان رو خود سولفات استرانسیوم هستیم، هیچ کنشی دوباره نداشتیم. برمیگردیم دوستان میایم رو مورد ششممون که باروت هستش، مجموعه از گاز و کربن و گوگرد و امثال. دوباره دوستان سنس مراحل آزمایشی هستش، یاد بگیرین دوستان. چیزی نگرفت، هیچ واکنشی نشون نداد. دوستان الان رو نقطه ب و رو نقطه پایانی هستیم عزیزان من. مجموعه از فلزاتی که تو سطح اصلا هر جا بری پیدا میشه، از باتری، از پیچ، از هر فلز مزاحمی که شما حدس بزنید، هر نوع به جز طلا و نقره. ببین اینا مجموعه میکسی از انواع فلزات هستن اینجا. دوباره اینا رو نقطه ب میزنیم دوستان، دستامون سنس، میایم بالا، تمرکز، انگشتا پشت شست برداشته میشه، شستا برداشته میشه. دوستان چیزی نزدیم، این پارت نقره بود. اوکی، بریم سراغ طلا. دوستان من الان در حال تعویض خوراک هستم. من نقره را حذفش کردم، الان با خوراک طلا تست انجام میدیم. دوستان عزیز ما الان خوراک نقره زدیم، هیچ واکنشی رو فلزات و رو کانی ها و رو هر چیزی شما املاح معدنی چیزی جواب نداد. یعنی اگر واقعا بخواد رو چیزی جواب، رو سولفات استرانسیوم که خیلی قویه دستگاه جا که هیچ، یعنی فقط ما دنبال طلا و دنبال نقره میگردیم. الانم میخوایم تعویض خوراک کنیم دوستان عزیز. من الان نقره باستان رو حذفش میکنم، طلای اضاف میکنم جای نقرمون که الان فعلا خوراک طلا بگیریم دوستان. از نقطه ب به سمت نقطه آ برگشت. من مجبورم این نقره رم الان جناب مهندس نقره رم داشته باشین. متشکر. من الان فلز طلا داریم دوستان. فلز طلا دوستان ببین خوراک دهی اینطوره، چندین بار شما طلاتون رو هم به آنتنا میسابین، هم به وقتی اومد دیگه به کف دستتون به دسته نگرش میدارین. یعنی چندین بار شما فلز رو آنتنا میکشین به صورت مثلا خیلی آروم. بعد الان ما خوراک طلا هستش دوستان، میخوایم جایگزین نقره و شروع کنیم از نقطه ب. ببین دوستان عزیز الان ما فلزات مزاحم رو داریم. ببین دوستان فلزات مزاحم ما سنس میکنیم، دستامون سنس رو زمین 2 ثانیه تا 5 ثانیه میایم بالا، یه آنتن، حالا شما میتونید 2 آنتن بزنید، یه نشستن بزنید. آن رو فلزات مزاحم رد شد، اومدیم رو باروت. رو باروت هم یکی دوستان اینم رد شد. بازم مجدد حالا دوستی نگید شما چرا سنس نکردین دستاتونو. دوستان هم نشسته میزنید هم وایساده، یعنی سر پا. ببین دوستان الان میایم رو سولفات استرانسیوم، یکی هم رو سولفات استرانسیوم میزنیم دوستان. حالا اگر دیگه ما را میبینیم بس حرفه‌ای‌گریه که ما اینطوری داریم چیز میکنیم. فقط شما هم نشسته یا آنتن بزنین هم
سر پا. ببین الان من رو این فلز باستان، آهن باستان میزنم دوستان، مجدد هیچ واکنشی نداره. حالا واسه فهم بهتر شما یه نشسته همونا میزنم، چه اشکالی داره برای دوستان که میخوان بزنن. ببین هیچ کنشی طلا رو فلزا چیز نداره. الان میایم رو فلز با قدیمی دیگه باستانی ولی به درد نخور، به درد نخور، فلزات ضایع بهشون میگن، حالا مزاحم. ببین یکی هم الان من رو زانو میزنم جهت آموزش دوستان، طلا خوراک دستم جا نقره. یکی هم سر پا. ببین دوستان باز هیچی. میایم رو زنجیر قدیمی، زنجیر آهنی که از دوران باستان به جا مونده، ولی چون آهنه و ما از خوراک طلا استفاده میکنیم به هیچ جا اینو نمیگیره دوستان. اینا همه نکات ریزن. بازم یه آرامش بالا مسلط 60 پشت آنتن برداشته. دستگاه مثل پر قومار باید حرکت کنه، خیلی آروم. سرعت دوتا آنتن باید با هم یکی باشه، چپ و راست نداره، باید سرعت دوتاش چهین آنتن گیری چهین برگشت یکی باشه. این هم آلومینیوم آهنای جدید. معذرت میخوام میلگرد، عذر میخوام. ببین دوستان هیچ کنش و واکنشی تا نقطه ب، از نقطه ب تا نقطه آ و از نقطه آ تا نقطه ب، فلز طلا و فلز نقره هیچ گونه کنشی روی این فلزات قدیمی، فلزات جدید و سولفات ها، کربن ها، هر چیزی که مد نظر شما هست کنش و واکنشی نداره. یعنی اینا رو نادیده میگیره، چون فلز طلا و فلز نقره فلزات نجیب حساب میشن. خوراک نجیب جنس نجیب به شما تحویل میده عزیزان. شما که دنبال چیز نیستین آهن پاره، اگه خوراک شما طلا و نقره هست، دازینگ هم قدرتش در پیدا کردن طلا و نقره در حد بگم تلسکوپ جیمز وب هستش دوست مانا. دوستان عزیز، همراهان گرامی، ببینید ما الان نقطه آ و نقطه ب رو جمع کردیم. هر 7 نوع فلز قدیم، باستان و به درد نخور و مزاحم به علاوه سولفات ها، کربن، گوگرد، هر چیزی که مد نظرتون از چی بگم، از سولفات استانسیوم گرفته تا بارود و هر نوع چیزی، باتری، همش جمع کردیم اینجا. 7 مورد جمع کردیم دوستان. ما الان خوراکمون رو عوض کردیم، نقره گذاشتیم. الان یک انگشتر نقره ما میندازیم وسط این همه فلز، وسط این همه فلز یه انگشتر نقره میندازیم. دوستان دقت کنید، این نقره است، این نقره است دوستان. ببینید عزیزان، من الان نقره رو میندازم اینجا، کنش و واکنش دستگاه رو داشته، چون ما خوراکمون الان نقره است. ببین دوستان، ما یه چیزم بهش میدیم، یه سایش هم با خوراک و پایه ایجاد میکنیم و میزنیم. ببین دنیایی از ذرات و فلزات به در نخور اینجا هست. فقط الان یه فلز نجیب نقره وسط اینا داریم. شما حرکت آنتنا رو داشته باشین دوستان. یه سنس چند دقیقه استراحت و در آمادگی کامل میایم بالا. ببین دوستان الان سرعت آنتنا ببینین چون چیه، چون سطح دوستان، چون انگشتر مساعد من حرکت میکنم دوستان. گرفت. من الان تو مرکزم دوستان، اینا دقت کرد. الان من رو انگشتر وایسادم. من حتی اگر یه گام بخوام ازش رد بشم، آنتنا شروع میکنم میگه شما دارین از محیط بیرون میری، برگرد. من باید چنان مسلط باشم که برگردن قفشم روش. دوستان عزیز، بین این همه فلزات این نقره رو الان ما زدیم. بحث طلا رو الان انجام میدیم. و دوستان عزیز، ما اومدیم از نقطه آ تا نقطه ب هر 7 نوع فلز و 7 نوع کانی و 7 نوع مواد از شیمیایی بگیر، از مواد معدنی در اعماق زمین بگیر، همه رو جمع کردیم یه جا. ما دوستان الان اومدیم طلا رو جای خوراکمون، جای نقره بذاریم.
ما الان میریم طلا را میذاریم وسط این صدها تیکه فلز به در نخور. دوستان همه نزدیک بیا، همه نزدیک. ما الان رو خوراک طلا اضافه کردیم، یه آنتن رو طلا میزنیم. دوستان یه نشسته یه سرپا که همه هر دو گروه آشنا باشن، چه مبتدی چه حرفه‌ای. سنس میایم بالا. ببین دوستان، شاید یه گرم طلا رو ببینید نوک دهنه آنتن چقدر دوستان به هم اومده. یعنی شما در 1 متری بین این همه فلز 3 سانت 4 سانت بین من دارن صحبت میکنم، حالا جابجا میشه آنتنا. بحث آموزش. الان ما نزدیک سلاییم، ما حرکت یه آنتن دیگه هم سر پا میزنیم و حرکت میکنیم. دوستان ببین، ما یه آنتن میزنیم دوباره میاد میگه آقا حرکت کن، خیلی نزدیکی. ما حرکت میکنیم آروم آروم. جنسمون هم سبک هست، آروم میگیره دستگاه چون حجم طلامون کمه و سطحیه. ببین دوستان، یکی هم از بالا میزنم بین این همه فلز. ببین دوستان، خوراک طلا دنیایی از فلزات، گازها، سولفات استرانسیون، هر چی که شما مد نظرتونه بین این 7 خوراک هست، از نقطه A تا نقطه B. ببین دوستان، دوباره این دوستان میاد به هم دستگاه آروم. من حرکت میکنم، حرکت ضربه رو توجه کنید. قفل رو هدفه. حالا من اگر یک گام به جلو برم دستگاه میگه آقا شما داری رد میشی. اینا رو دقت کنین دوستان. آروم برگردم قفل میشه. یعنی من اگر یک قدم رد شم، 2 قدم رد شم، دستگاه میگه آقا رد کردی برگرد. محیط تا بمون میده. من برمیگردم، قفل میشه رو کارم. مد نظرتون باشه دوستان، حتی ریزترین حرکات آنتن. ببین دوستان، من اگر تو فاصله 2 متری از هدف باشم دقت کنین دهنه آنتن چقدر به هم میاد. حالا ببین شما اگر 100 متر باشید چقدره. دوستان داشته باشید. بیا ببین دوستان، الان شده مثلا 4-5 سانت. من اگر برم پشتر رو به دهنه غار یه دستگاه الان بزنم، شما دهنه آنتنا در نظر بگید، میشه 10 سانت. ببین دوستان، من حرکت میکنم، هرچی بیام جلوتر به طلا نزدیک بشم دستگاه قفل میکنه و شروع به ضربه در اول تا قفل کامل. حالا شما میخواین این 1 گرم طلا را پیدا کنید، یه دستگاه از شرق میزنید دوست من. ببین حتی انجام داده براتون اینجا. یکی از شمال میزنید دوستان. ضربه درها رو فقط دقت کنید. یه ضربه در دیگه لبی کاغذ میشه. حجم طلامون کمه. یه ضربه در دیگه جلو نقطه B اینجا قرار گرفته میشه که از غرب زدم. حالا یه نقطه هم از جنوب به شمال میزنم با خوراک طلا. ببین دوستان، یه محدوده 0.5 متر در 0.5 متر رو به ما داده. ما میایم دست وقتی قفل کامل کردین دوستان، ما الان رو طلا داریم کار میکنیم. ببین دوستان، تاکید مجدد. ببین دوستان، قفل کامل کردیم. آنتن دست چپ روی هدف، آنتن دست راست بالا، به ازای هر دور خلاف عقرب ساعت تو دشت و محیط‌های خاکی 1 متر. این دوستان عمقی نمیزنه. میگه شما جنستون سطحیه، حالا طلا باشه نقره باشه، به اینا میگن فلز نجیب. شما هیچ عمقی ندارین و باید تو 5 سانت 10 سانت رو این جنس رو پیدا کنید. مانا و پایدار باشید. دوستان عزیز، تقریبا به آخرای پارت 10 داریم میرسیم. الان فیلمبردار عزیزمون یه نقره زیر یکی از این نقطه A, B, C, D زیر یک کدوم پنهون کرده. من الان باید روی سطح به شما بگم کجاست، چون پارت 11 کار ما درون قاریه با ویژگی های خاص خودش. ما جنس هم از درون عمق در میاریم و جلوی چشمتون لذت ببرید و فقط نکات ریز رعایت کنید، مانا باشید. من شروع میکنم دوستان. فیلم بردارمون گذاشته، من میام یه خطی میگیرم. یه خطی، این 2 تا نقطه الان خطی هم پشت سر هم بهشون میگن خطی. من الان یه سنس میکنم خوراک نقره دوستان.
اگه دوستان ببینن چیزی نزد. خب من الان چیکار میکنم؟ من میام یک به یک نقاطا میزنم. الان مسیرم از جدا میکنم از نقطه پایین ترم، چون اینا خطی الان من دونه بدونه توضیح میدم. الان من میام رو نقطه اول. ببین دوستان اینجا رد میشه، این یکی هم میزنم دوستان به افتخار شما. اینجا هم رد شد، برمیگردم رو نقطه خطی اول. نقطه خطی B و C رد شده، A و D مونده. ما الان یه دستگاه هم اینجا میزنیم دوستان، دقت کنید. بله قفل شده، مسیر رو به ما نشون داده که شما تو مسیر نقره هستید. الان ما دقیق تو مسیریم، ولی من با ابعاد اندازه میتونم تشخیص بدم کجای کار، ولی میخوام توضیح بدم. ما نقطه خطی رو تبدیل به نقطه تکی میکنیم. ببین دوستان این الان یه نقطه تکی. ببین دوستان رد کرد، یه نشسته هم میزنم برای اتمام حجت، رد کرد، میرم سراغ نقطه آخرمون. دوستان اینم جدا میزنم، یه نشسته دوستان زانو زده، دوستان جواب داد، یه ایستاده میزنیم ایستاده. بله میام جلو، قفل کامل، یه ذره رد شدیم، برگشت آنتن داریم، تنظیم میکنیم رو خود آنتن. دوستان عزیز اینم نقره ما، دوست عزیز اینم نقره ما بین از طلا و نقره فلز نجیب حساب میشه. این فلز نجیب بین این همه فلزات سطحی بیرون کشیده شد تا پارت بعد مانا.